سلام دوستان، به کانال بیوگرافی فارسی خوش اومدید. مرسی که کانال ما رو انتخاب کردید. لطفاً قبل از شروع این برنامه از زیر همین ویدیو با زدن دکمه سابسکرایب عضو کانال ما بشید و با زدن زنگوله کنار اون اولین نفر از جدیدترین ویدیوهای ما با خبر بشید. حبیب الله سیاری متولد 19 دی ماه 1334 در نوبندگان فسا از استان فارس، دریادار و تکاور نیروی دریایی ارتش جمهوری اسلامی ایران و فرمانده این نیرو از مرداد 1386 تا آبان 1396 بوده. او همکنون رئیس ستاد و معاون هماهنگ کننده ارتش جمهوری اسلامی ایران و عضو هیئت علمی دانشگاه عالی دفاع ملی است. پیش از این او از سال 82 تا 84 معاون امور اجرایی و پشتیبانی رزمی ستاد مشترک ارتش بود و از سال 84 تا 86 به عنوان جانشین فرمانده نیروی دریایی ارتش فعالیت می‌کرده. دریادار سیاری در سال 53 به استخدام ارتش ایران در اومد و پس از طی دوره مقدماتی در رشته تکاوری فعالیت در نیروی دریایی ارتش را آغاز کرد. او دوره‌های کلاه سبزی، دافوس و علوم استراتژیک رو در دانشگاه عالی دفاع ملی گذرونده. او در طول جنگ ایران و عراق از تکاوران نیروی دریایی ارتش بوده و 75 ماه حضور فعال در جنگ در سوابقش ثبت شده. همچنین او جانباز 75% میباشد. حبیب الله سیاری پس از دریافت مدرک دیپلم متوسطه وارد دانشکده افسری نیروی زمینی شد و پس از اتمام تحصیلات مقدماتی در سال 53 به استخدام ارتش شاهنشاهی ایران در اومد. او پس از طی دوره مقدماتی در رسته تکاوری فعالیت در نیروی دریایی ارتش را آغاز کرد. از جمله مسئولیت‌های سیاری میشه به فرماندهی آموزش تفنگداران دریایی منجیل، فرماندهی تیپ 1 تفنگداران دریایی بندرعباس، جانشین فرمانده منطقه 1 دریایی، فرمانده آموزش تخصص‌های دریایی رشت و منطقه 4 دریایی نداجا اشاره کرد. سیاری پس از اون به ستاد مشترک ارتش منتقل شد و به عنوان جانشین معاون هماهنگ کننده و معاون امور اجرایی و پشتیبانی خدمات رزمی ستاد مشترک ارتش به ایفای نقش پرداخت. او در سال 84 به نداجا یا نیروی دریایی ارتش جمهوری اسلامی ایران بازگشت و تا سال 86 جانشین فرمانده نیروی دریایی ارتش بود. سپس برای مدت 1 دهه در فاصله سالهای 86 تا 96 فرماندهی نیروی دریایی ارتش را بر عهده داشت. سیاری از آبان 96 به عنوان معاون هماهنگ کننده فرمانده کل ارتش فعالیت کرده و ریاست ستاد مشترک ارتش را بر عهده داره. پس از سردار سلیمانی از او به عنوان محبوب ترین نظامی یاد میشه. همکنون درجه نظامی او دریادار معادل سرتیپه. سیاری در نخستین روزهای حمله ارتش عراق به خرمشهر و آغاز رسمی جنگ ایران و عراق به عنوان یکی از تکاوران گردان تکاوران دریایی بوشهر در منطقه عملیاتی آبادان خرمشهر حضور داشت. او در عملیات‌های نبرد خرمشهر، حصر آبادان و آزادسازی خرمشهر همچنین در عملیات مروارید حضوری فعال داشته و در خلال عملیات سامنان ائمه بر اثر اصابت ترکش خمپاره به شدت مجروح شد. او در طول جنگ در مجموع 94 ماه در مناطق عملیاتی بوده و در این مدت بالغ بر 32 ماموریت جنگی در پرونده نظامی او ثبت شده. در خرداد ماه سال 99 بود که مصاحبه‌ای با عنوان ناشنیده های ارتش از زبان امیر سیاری در وبسایت های خبرگزاری ایرنا پخش شد، در حالی که به سوال های 3 خبرنگار ایرنا پاسخ میداد. این مصاحبه دقایقی پس از انتشار از روی وبسایت ایرنا حذف شد. امیر سیاری در این مصاحبه به طور غیر مستقیم سخنانی رو مطرح کرد که میتواند انتقاد از سپاه پاسداران تلقی شود و از صدا و سیما هم به خاطر بی اهمیت نشان دادن نقش ارتش در جنگ انتقاد کرده. امیر سیاری در سخنانش حضور نیروهای مسلح رو در فعالیت‌های سیاسی و اقتصادی نفی کرد. او در این مصاحبه گفت ما در سیاست دخالت نمی‌کنیم. سیاست زدگی برای نیروهای مسلح آسیب است. او درباره فعالیت‌های اقتصادی نظامیان هم گفت به صلاح نیروهای مسلح نیست که وارد بحث اقتصادی بشن، چون از اصل قضیه خود دور میشن. اصلا به صلاح نیروهای مسلح نیست که وارد بحث اقتصادی بشن. ما در سیاست هم دخالت نمیکنیم. آیا این معنیش اینه که سیاست نمیفهمیم؟ این نیست. ما سیاست خوب میفهمیم، اما وارد سیاست نمیشیم. حتما هم منافعی دارن. حتما عکس حتما هست. دریادار سیاری در بخش دیگری از سخنانش از بی‌توجهی به نقش ارتش در جنگ 8 ساله انتقاد کرد. آقای سیاری با اشاره به فعالیت‌های توپخانه ارتش
هوانیروز و نیروی هوایی گفت دریا که کلن در اختیار ارتش بود. نیروی دریایی سپاه سال 65 شکل گرفت. کجا می توانید بگویید که ارتش نبوده؟ البته شما فیلم می سازید که یک سیدی، یک حاجی با یک تیربار جسه و یک دستی یک لشکر رو ظرف 24 ساعت از بین می برد. اگر این طور بود، ظرف 12 شبانه روز 12 لشکر عراق از بین می رفت دیگه. پس 8 سال جنگ برای چه بود؟ من قانونی شکایت کردم. برای رئیس صدا و سیما هم نامه نوشتم. پیگیری هم کردیم. هیچ کس جواب ما را نداد. معلوم است که یک چیزی پشت پرده است. تو خود سیستم صدا و سیما. او همچنین از تصویری که از ولی‌الله فلاحی فرمانده نیروی زمینی ارتش جمهوری اسلامی در سال 57 که در فیلم چه ساخته ابراهیم حاتمی کیا ارائه شد هم به شدت انتقاد کرد. او گفت شخصا به کارگردان گفته این تصویر فرمانده او نیست و این موضوع او را به گریه انداخته. یعنی کیمیا در دادم و تازه میگه یعنی ما تو ایران انقدر بی غیرتیم که دختر 14 سالمون بره تو خط مقدم بجنگه؟ ای توف به شرف ما که ما مردیم، دختر 14 سالمون رو خط مقدم بعد عراقی ها بخوام بگیرنش. ما ثابت کردیم دختر ما، زن ما گرفتار شده تو خرمشهر. ما برای آوردن جنازه شهید دادیم که جنازه از عراقی ها نیافته. اون وقت ما انقدر بی غیرتیم که کیمیا بره خط مقدم بجنگه؟ اما خبرگزاری ایرنا در مورد علت حذف در توییتر نوشت که این هست به خاطر درخواست روابط عمومی ارتش انجام شده و گفت مصاحبه با امیر دریادار سیاری در همکاری مشترک ایرنا و روابط عمومی ارتش انجام و نهایی شد. اما پس از مدت زمانی بسیار کوتاه به دلیل اعلام روابط عمومی ارتش مبنی بر ضرورت اعمال برخی اصلاحات فنی و محتوایی مصاحبه موقتاً از دسترس خارج شد. اما مهدی محمودیان روزنامه‌نگار ایرانی در توییتر خبر داد که با شکایت سپاه پاسداران و وزارت اطلاعات برای 5 نفر از مدیران و خبرنگاران ایرنا به خاطر انتشار مصاحبه با حبیب الله سیاری پرونده تشکیل شده و برخی وسایل اونها توقیف شده. او در ادامه نوشت تشکیل پرونده قضایی علیه این 5 نفر در حالی صورت گرفته که این مصاحبه به درخواست ارتش در استدیو ارتش و با حضور مدیران روابط عمومی ارتش ضبط شده و مسئولان ارتش قبل و بعد از مصاحبه در تمامی مراحل نظارت داشتند. اما رمضان شریف سخنگوی سپاه پاسداران در روز یکشنبه 21 تیر ماه 99 اعلام کرد که شکایتی از ایرنا نداشتیم و اخبار کذب منتشر شده مورد پیگیری قرار خواهد گرفت و این گونه خبرسازی ها تأثیری در وحدت و اخوت تزلزل ناپذیر سپاه و ارتش ندارد. امیر سیاری هفتمین فرمانده نیروی دریایی ارتش بود که پس از وقوع انقلاب 57 این مسئولیت را بر عهده داشت. نیروی دریایی به دستاوردهایی در زمینه ساخت ناوشکن جماران 1 و 2، ساخت انواع شناورهای سطحی و زیرسطحی، حضور و پیشروی در آبهای آزاد، تأمین امنیت ناوگان حمل و نقل دریایی کشور و همچنین مقابله با دزدان دریایی دست یافت. حبیب الله سیاری به پاس خدمات شایسته و صیانت از مرزهای آبی کشور و دریای عمان، حفظ منافع ملی و اهتزاز پرچم ایران در آبهای آزاد، اهتمام به نوسازی تجهیزات و آبادانی سواحل مکران در مدت تصدی فرماندهی نیروی دریایی ارتش جمهوری اسلامی ایران، نشان درجه 1 فتح را دریافت کرد. این نشان در تاریخ 18 شهریور ماه 97 در مراسم تحلیف و دانش آموختگی دانشجویان دانشگاه‌های افسری ارتش در دانشگاه امام خمینی نیروی دریایی با حضور سید علی خامنه‌ای بر سینه دریادار سیاری نصب شد. نشان فتح به نشانی در جمهوری اسلامی گفته می شود که توسط رهبر این کشور به رزمندگان نبردهایی با پیروزی چشمگیر داده می شود. مدال فتح در 3 رده طلایی، نقره‌ای و برنزی اهدا می شود. مرسی که با لایک کردن و کامنت گذاشتن از ما حمایت می کنید. حتما نظرتون رو در زیر همین ویدیو برای ما بنویسید و یادتون نره که با زدن دکمه سابسکرایب در زیر همین ویدیو عضو کانال ما بشید. اوقات به کامتون باشه. تا دیداری بعد، بدرود.